دعوای مادری نامادری یادته؟ یه مادری و یه نامادری بود. بعد میگن، حالا اینجوری گفته میشه که امیرالمومنین اومد داوری کنه، فرمود خب بچه رو نصفش میکنیم. مادره گفت چی؟ اون نمیخواد، بده دست نامادری باشه، بچه مال اون، عوضش بچه چند ساله میمونه. ای خدای من، میدونید تقریبا تو اسلام اینجوری شد، دعوای مادری با نامادری شد. بعد ائمه هدا در واقع فرمودن بذار دست نامادری بمونه، ما همین از دور به این بچه کمی میرسیم. میدونی حضرت زهرای اطهر از مسجد برگشت خونه، طوری تو مسجد به فاطمه زهرا سلام الله علیها توهین و بیمهری کردن که اومد خونه. اول صدا زد یا علی کاش مرده بودم این صحنه رو نمیدیدم. بعد فرمود علی جان تو مثل کودکی که زانوی خودش رو گرفته در رحم مادر یه کنجی نشستی. بعد منو تو مسجد خارم کردن. گوش بده، فرمود فاطمه جانم این صدای اذان رو میشنوی؟ بله علی جان. فرمود میخوای این صدای اذان بمونه فعلا؟ پس بذار من دست به شمشیر نبرم. چقدر قشنگه این دیالوگ. فقل حسبی الله، بگو خدا برا من بسه. فاطمه زهرا بلا فاصله صدا زد حسبی الله علیه توکلت، حسبی الله علیه توکلت، خدا برا من بسه.